مظهر بحرانسازی امروز در دنیا آمریکا. اساساً رژیم ایالات متحده آمریکا یک رژیم بحرانساز و بحرانزیسته، از بحران‌های گوناگون در اطراف عالم ارتضا میکنه. در منطقه غرب آسیا شما ببینید چقدر اینا بحران سازی کرد. آمریکا در شرق سوریه چه کار میکنه؟ چرا نفت سوریه رو میدزدن؟ چرا پول افغانستان رو میدزدن؟ اینا بحران سازی است. اوکراین هم قربانی همین سیاست. آمریکا اوکراین رو به این نقطه کشوند با ورود در مسائل داخلی اون کشور، راه انداختن اجتماعات علیه دولت‌ها، حرکت مخملی به وجود آوردن، کودتای رنگی درست کردن، حضور سناتورهای آمریکایی در داخل اجتماعات معارضه. این دولت رو برداشتن، اون دولت رو گذاشتن، طبعا به همین جاها منتهی میشه. ما البته با جنگ و تخریب مخالفیم هر جای دنیا. ما با کشته شدن مردم، با تخریب زیربناهای ملت‌ها اینا رو تایید نمی‌کنیم. هر جای دنیا اتفاق میفته. ما مثل غربی‌ها نیستیم که اگر چنانچه بمب رو روی سر کاروان عروسی در افغانستان بریزند و عروسیشون رو تبدیل به عزا بکنن، این مبارزه با تروریسم، این جنایت نیست. اینا منطقشون اینجوریست. 8 سال مردم یمن در زیر بمباران هستن، غربی‌ها اینو محکوم نمی‌کنن، ازش حمایت هم می‌کنن. ما البته در اوکراین طرفدار توقف جنگ، منتها خب علاج هر بحرانی صرفاً در صورتی ممکنه که ریشه بحران شناخته بشه. ریشه بحران در اوکراین سیاست‌های آمریکا، سیاست‌های غربی.